بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اما بعد، منی براد و گهارم ملت عزیز و غیور بلوچستان، بلوچ های عزیز و هر کسی دیگر که حتی زبان بلوچی ازند، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. از الله سبحانه و تعالی الوتون هر چیزی که به خیر و مصلحت امت و ملت بلوچن به ما زبان جاری بکن، هر چیزی که خیرن، هر چیزی که سبب بید ملت بلوچ متحد ببید، همدست ببید، همدل ببید، هم عقیده ببید. من از الله جل جلاله و عم نواله الوتون که به منی زبان جاری بکن و هم منو عامل بکند با چیزی که مورد رضای الله هنگشه بید و هم تمامی کسانی که این برنامه بلوچی دیوانا گندگند. منی براد و گهارم، یکی از جستهای مهمی که اصولا در بین ما رواجی ها ایش این که ما چیکار بکنیم که می راج، می ملت ای بلوچ و بلوچستان تمام همدل و هم فکر و هم عقیده ببن، تمام دست به دست هم بدن و وتی ملکا آباد بکنن. قطعا در ذهن هر بلوچ صاحب غیرت این سوال پیش کرد و هر کسی هم یک راه، یک منش یا یک پیشنهاد پیش دارید. کما اینکه مروچی روچا ما ولله الحمد والمنه و ای الله فضل و کرمه گندگین که الحمدلله در میان جوان و تحصیل کرده بلوچون ای بیداری پیش آد که ما چطور فدا از این تفرقه، از این اختلاف، از این مشکلاتی که گریبانگیرم بیده، چه اقتصادی و اجتماعی و فرهنگی و هر چی که هستن، ما چطور فدا در بکشیم و هر کس مروچی روچا با فکر مختلف، با رأی مختلف در یک مسیر حرکت میکنه از بین ای جوانهای بلوچ تا بتونند آب وحدت و اتحاد که شایسته ملت بلوچ با آشیا برسن و آشیا پشتا کار کنن، تلاش میکنن. ما از تمامیشون سپاسگزار. هر کس یک نظری هستن، هر کس یک رأیی هستن و هر کس نظر و رأی محترمه. من هم الوتون در انشفیه برنامه یک نظر و یک رأی و یک پیشنهاد بدم. ما چطور تونین فدی اتحادا به دست بیاریم؟ ما چطور تونین همدل ببین، هم فکر ببین؟ ما چطور تونین فدا از این مصیبت و این مشکلاتی که گریبانگیر بلوچ و بلوچستان فدا چطور در بکشیم؟ قبل از ای که من به اصل موضوع وارد ببم، البته یک اصلی به شما بگشم. اصلم ایش این که الله سبحانه و تعالی در قرآن کریم فرمایش کند ان الله لا یغیر ما بقوم حتی یغیروا ما بانفسهم. الله سبحانه و تعالی، الله جل جلاله و عم نواله، حالتا هیچ قوم و هیچ ملت یا به ای آسونی عوض نکند که ما بنندین و دست پشت ایر بکنیم و منتظر یک معجزه از آسمان ببین که ما را با هم متحد کنه. نه، الله سبحانه و تعالی از ما الوتید که ما برای اشیا که به وقتی حقا برسیم، برای اشیا که به وقتی اتحادا برسیم، باید حرکت کنیم، باید وقت عمل بکنیم، باید وقت این مسیر را طی بکنیم، اما با پشتوانه و با توکل به الله سبحانه و تعالی. مثلا مروج یک انسانی لوگه هیچ نیسته،
هیچی نیستن که بوارد. ای انسان اگر داخل لوگا بنندید و بگشید که یا الله از آسمان به من بیار، مروچ هیچ منطقی، البته بلا شک که الله سبحانه و تعالی قادرن، بل الله سبحانه و تعالی از مای لوته ده که تب برای اشیا که به رزق باید برسه، من به یک اسباب ارکوده تازی اسباب استفاده بکن، تا ای اسباب پیش کن، تا به سمت ای اسباب حرکت بکن، من الله سبحانه و تعالی تی رزقها رسونون. پس هر کاری مستلزم چین؟ مستلزم تلاش و کوششین. هیچ چیز مروچی روچا مفت به دست نه. ای اصل و ای قاعده ما باید همیشه در زندگی در هر کاری بزنیم که انسان به الله سبحانه و تعالی در درجه اول توکل کن، اما از اسبابی که الله سبحانه و تعالی قرار داده استفاده کن تا برسی به همه نتیجه مطلوب. اتحاد و وحدت ما بلوچ هم به همه شکل و به همه نحوه. تا زمانی که ما وقت ملوتن، تا زمانی که ما وقت حرکت مکنه، باور بکنید نتونن به آن نتیجه صحیح و درست برسیم. من باید از وقت شروع بکنم، از وقتی راجع شروع بکنم، از وقتی لوگو شروع بکنم، از وقتی مردم شروع بکنم و هنچوش به سمت خیر، به سمت صلاح، به سمت اتحاد، با روش خوب، روش صحیح، با الگو برداری درست حرکت بکنم. وقتی که الله سبحانه و تعالی در این جهدا، در این تلاش ما برکت و ارکت. وحدت و اتحاد حاصل نبید مگر به ایش که ما یک مسیر صحیح و درستی یا بفا انتخاب کنیم و این مسیر درست و این راهکار صحیح هر کس در یک جای ایشیا اگندید، هر کس بفاد یک الگوی ازیرید، بفاد یک اسوه ازیرید. ما از اودون که مسلمانن والله الحمد والمنه و الله سبحانه و تعالی ما را مسلمان خلق کرد و این بزرگترین نعمت. ما باید بچارن که ما چه راهی پیش بگیرن، از که ما الگوها بگیرن تا بتونن به همه شکل، به همه شیوه به نتیجه صحیح و درست برسیم. می الگو و می اسوه در اشیا که وقتا متحد بکنین، در اشیا که وقتا یک بکنین، رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم. لقد كان لكم في رسول الله اسوة حسنه. به شما امت مسلمان، به شما ملت اسلام، در هر قومیت و در هر رنگ و پوستی که هستید، شخص و فردی که اتون مسیر صحیح به شما نشون بده تا شما به خیر و صلاح برسید، اوکی، رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم. من لطون یک مقدار به تاریخ بترم و خدمت شما عنوان بکنم که رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم چطور موفق بید به عنوان یک انسان، به عنوان یک بشر که فدی ملتا، فدی راجا و بلکه بشریتا زیر یک پرچم و یک فکر و یک عقیده به نام لا اله الا الله محمد رسول الله جمعش بکن. کمینه به هم ایش فکره و ای نظره ارادن که به تاریخ قبل از اسلام در جامعه عرب مشمو بترین و بچارین که ملت وضعیت، عرب وضعیت، ملت قریش وضعیت، عرب شبه جزیره پیش از اسلام چطور دن و بعد از اسلام ایش چطور بیدن و چه چیزی باعث بید که ای امت و ای ملت یک ببید، با یک رهبریت به سمت خیر و صلاح بشریت حرکت بکن. نه تنها فدش اصلاح کو، بلکه تونتش جامعه اصلاح کنن، بلکه تونتش ای فدی پیام صلح، پیام سلام، پیام ربانی ها به شرق و غرب عالم هستی برسونن و دین مبین اسلام به عنوان یک راهکار صحیح
و دیگه ملتون ارائه بدن و دیگه ملت هم قبولی بکنن. قبل از اسلام در شبه جزیره عربستان، در مکه مکرمه، مردم چطور هستند؟ از نظر عقیده باورش چه؟ خوب دقت بکنید منی برادرگوهار بلوچو. در دوران قبل از اینکه محمد مصطفی صلی الله علیه و آله و سلم مبعوث ببید، ملت عرب از نظر عقیده بت پرست هستند. کوهش عبادت کده تا این اندازه که در مکه مکرمه 300 خورده بت اودون در دور کعبه ایرش کده و هر کسی اگر نظری هستدی، هر کسی اگر مشکلی هستدی فده به همه کوهون ارسونته، به همه بتون فده ارسونته که یا فلان بت منی چوک بیماره، یا فلان بت منو فلان مشکل هسته. بعضی حتی نو یا خورما ایشش از ارتا دن ایره کده و به همه نو سجده اشته کده. یعنی تا این اندازه جاهلیت در دوران وجودی هسته. دقیقا ما نمونه این بت پرستی ها تا مروچی روچا متاسفانه در بعضی از جوامع بلوچی فد مگندگی، اما این مردم کوها مروچیین روچه مردم کوها عبادت میکنن نه، بلکه زیارتون عبادت میکنن، بلکه قبرون عبادت میکنن. عبادت یعنی چه؟ یعنی حاجت ملوتگن، یعنی نظر و نیاز میکنن. دقیقا مشابه همه حرکت و همه عملی که در دوران جاهلیت در بین عربون متداوله. الله سبحانه و تعالی وصف کن ایشونی حالتا در دوران جاهلیت و قبل از اسلام. الله جل جلاله و عم نواله فرماش کن: اعوذ بالله من الشیطان الرجیم و یعبدون من دون الله ما لا یضرهم ولا ینفعهم. بدون الله سبحانه و تعالی چیزش عبادت کده، فدی حاجتش از چیزی علوت ده که نه باشون ضرری ارسون تدی و نه نفعی هستدی. یعنی بوتی نوعی زیارتی درچکی که ایشون عبادت کده و فدی نظر و حاجت و نیازش گو ایشون ابرته، نه حامل ضرر یدن و نه حامل نفع یدن. وقتی هم که جست کدن که بابا شما بچه ای بتون عبادت میکنه، شما بچه فدی حاجت ها فدی نظر و نیاز ها به ای کوهم برگه، به ای نوم برگه، به ای گدگم برگه، به ای درچکم برگه، بچه علا رغم میشه که به الله سبحانه و تعالی اعتقادش هسته، ولی فدی حاجتش گو همه کوهم بتون درچکونه برته. وقتی که جستش کده که شما بچه ای کارا انجام دهید، جوابش چه؟ خوب دقت کن. جوابش ایشه که اگر شدش هؤلاء شفعاؤنا عند الله، ای بت و ای کوهی که من فدی نظر و نیازا گو ایشیا مطرح میکنگون، ای واسطین شفیین بین ما و الله سبحانه و تعالی. حالا خوب ای فکراش ما مروچی روچا تطبیق بکنید، مقایسه بکنید گو بعضی از اعمال و رفتاری که در میان برخی از اقوام بلوچ هست. ارند زیارت پادا نظر و نیاز کنه، وقتی هم جستش کنه که خب تا ای درج که پادا بچه نظر و نیاز کنه گه اگه شید نه، ای اولیاء الله بیده، ای می ولین و می واسطین بین ما و الله سبحانه و تعالی. بچه ای فکر مروچی روچا هم در میان برخی از اقوام متاسفانه وجودی هسته. فالله سبحانه و تعالی حال عرب دوران جاهلیت وقتی که ذکر کن، دقیقاً حالت مروچی روچا متاسفانه در برخی از جاها شبیه مشابه ما مگندگی. این یک مسئله. پس از نظر عقیده عرب دوران جاهلیت بت و درشک و نزون کوه و هر چیزی که بغیر الله عبادتش کده. این یک مسئله. مسئله دیگه از نظر تعصب قومی
در آنچه دوران ملت عرب قبیله دند و جنگ های قبیله‌ای میان ای عربان دمار از روزگار مردم درگبتگه. شما فکر بکنید مثلا یک جنگ در دوران جاهلیت به نام جنگ بسوس بین قبایل عرب پیش کرد که این جنگ تقریبا 30 سال طول کشید. یعنی 30 سال من ترا بکشون، تمنا بکشه، آشیا بکشید، جناب بکش، چوکا بکش، مردم ها بکش. و علت چه؟ علت ای جنگ چه؟ علت ای جنگ یک شتر از یک قبیله یا دخل بی در یک ملک قبیله دیگر یا و اودون یک هیخه بید، یک مرگی پادا هیخه پشت کن و هیخه پروشید. حالا بخاطر همه اشترا که شده و پادی ایر کده یک قبیله دیگری مرگه هیخه پشتا تقریبا حدود 30 سال بینشو جنگ بید، هم دیگر گرانت کشند. این یک نمونه دیگه وقتی که یک مسابقه بید اسب دوانیه، خدا مکن که یک قبیله اسب اول ببید و یک قبیله دیگه دوم ببید. به خاطر ایشیه که بچه منی قبیله بچه منی راجع اسب برنده نبیده انشتده و همدیگر شکشته. سالها جنگ و جدل بین عرب دوران جاهلیت بسر همیشیه، بسر اشیای بی ارزش، بسر اموری که اصلا قیمت و ارزشی نه. چه ارزشی هستنی که زبان یکی و چون قبیله متفاوت و مختلفن بچه فلانی اشتر بیاد داخل می ملکا ببید انشتده و همدیگر شکشته و همدیگر هونش حلال کده و ای که هم زبانی و ای که فکر وسیع در میان ایشون نیه و تنگ نظره ده. باز هم ای پدیده اگر شما مقایسه بکنید مروچی روچا در میان بعضی از قومیت های بلوچ متاسفانه یه چیز وجودی هستنی بسر اشیاء بی ارزش، بسر اشیاء بی قیمتی. اگر نه که فلان قبیله از قوم بلوچ پاداد که یک جنگ یک قبیله دیگری داشته، مثلا که بچه شما مثلا میچوکت چاپکی جده، به خاطر همین چاپک که یک قوم یا حالا به اشتباه یا عمدن به یک دیگر جده دیگه قاضی و برم شرعا و ایشون اصلا نه بنند حالا آشی چوکا بکش از ایشی انتخاب بگیر یک دیگر کد آشی هونا بریچ و به همه شکل ای راج ای ملت و ای مردم مروچی رو چه از بین رواگی به خاطر تعصبات قومی و چه قبیله‌ای. این دو صفت از صفات بد دوران جاهلیت عربه که در عقیده بتش عبادت کده و در قومیت تعصب قومیتش تا این اندازه هسته که به خاطر اشیاء بی ارزش و بی قیمت همدیگر شکشته. سومین مسئله که در دوران جاهلیت وجودی هسته چه؟ ایشه که هر قبیله و هر قوم فدا وصل کدگه به یک ملت دیگری یا به یک ملت اجنبی یا چیز فدی ولایش به روم پیش کدگه، چیز فدی ولایش به فرس پیش کدگه و هنچوش به هر غریبه به هر اجنبی ولایش هسته، دوستیش هسته، محبتش هسته، اخلاصش هسته مگر بفد. ای البته به شکل عام مگر بفد اصلا خیرش نیا. همدیگر دشمن دند، به داد همدیگر انا رسیده دند. پس در بعد ولا هم ما اگندن که عرب در دوران جاهلیت هر کسی به یک اجنبی یا ولایی هسته، محبتی هسته، دوستی هسته و پیرو اجنبی هستند، پیرو همدیگر نیادن. از نظر فرهنگی هم ما اگر بیایم بچاره اگندن که عرب در دوران جاهلیت شرابش آورده، فساد فحشا در میان عرب دوران جاهلیت خیلی بازه، زیاد. شرابخوری، زناکاری و هرچه از مفاسدی که
ایشونی هوا و حواس و الوته ده انجامش داده. یکی از زشترین اعمال و رفتارهایی که عرب دوران جاهلیت انجامی اداده ایشه که فدی جنکش آرزون دادن، جنینش آرزون دادن و حتی زنده به گورش کدادن. بشارت تا چه اندازه در جاهلیت بسرش برده که فدی جنکش آرزون دادن و کوششش کده که فدی جنکم بزیرن زنده به گور بکنن، یعنی هنچو که زنده داخل گورش برینن تو بارش بدن. ای اجتماع و ای جامعه عرب دوران جاهلیت نه عقیده صحیح هستی، نه به همدیگر ولایش هسته و نه جنین به عنوان یک موجود با عزت در بین آشون مطرحه. نه خیر، بلکه جنین آره ننگه، جنک زنده به گوره بیده اکشتدش. و نه اینکه در بعد قومیت به همدیگه عرصه دادن. کمترین مشکلی که عبیده حالا بنده همدیگه را بکش، گو همدیگه جنگ بکن. من لطو که من این حالاتون در میان بعضی نه درست برخی از قومیت های بلوچ مطرح بکنم. حالا فرق نه که هر قوم ببید. ما تا مروچی روچه، یعنی الان 1430 خورده سال از دوران گسته، ما تا مروچی روچ کارن چی؟ کارن مشابه همه کار عرب دوران جاهلیت متاسفانه. البته من برادگار کسی ناراحت مبید از چون گپم. این یک واقعیتی که مروچی روچا ما به چند وقت اشیا ملاحظه میکنیم. گندگینی، زیارت پرستی، قبر پرستی، نظر به مردم، واسطه قرار داد یک قبریه ولیه بین فرد و بین الله سبحانه و تعالی. آیا مروش در میان بعضی از ملت های بلوچ هستین یا نیسته؟ کسی هاتون انکار بکن؟ هیچ کسی نتوشه انکار بکن. مروچ ای چیز هسته. تا مروچی رو چه ای چیز هست؟ یعنی ما در چه قرنیه که دنیا به چه سمت حرکت میکنه؟ ولی اگر این فکر مثل فکر عرب دوران جاهلیت در می ذهنا متاسفانه وجودی هست. این یک مسئله. در بعد تعصب قومی ما چه که هم دیگه را کشگیم؟ هنچوش که عرب دوران جاهلیت بسر یک اشتریا انشتدن همدیگرش کشته و تو 20 سال 30 سال کشکا عدش به خاطر یک حیوانیا، مگه مروچی روچا وللاسف متاسفانه یه چیز در میان بعضی از قومیت های بلوچ نیستی؟ او تا بچه من چوکت چاپک جده، من از فلان قبیله، من از فلان راجون، تر حق نیستی که من چاپک بزنه. حالا بیا بداری، حالا بیا یک کشکای دیما بدار. قطعا یه چیز مروچی روچا در میان برخی از این قومیت وجودی هستن. ایشو هیچ کسی نتو انکار بکن. اما ما چطور تونه ایشو اصلاح بکنیم؟ ما چطور تونه از این بنبستا بیاین درا؟ تنها راه صحیح و درسته که ما اتونن از یک مشکلات فدا در بکشین، هنچون که در مقدمان گشت، ایش این که همه مسیر یا برن که رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم تیکو و تونتی این ملت و این امتا متحد بکن. این می عقیده به عنوان یک مسلمان. شاید یک بلوچ ببید که به هر حال یک نظر دیگر ببینید که نه که راه اتحاد مثلا ایش نه یک نظر دیگه پیشنهاد بده. اما ما راهکارا نشون ندن به اشیا که می اصلاح، می خیر و می اتحاد حاصل نبید مگر در اشیا که ما پیروی بکنن از چیزی که الله سبحانه و تعالی نازل کده و محمد مصطفی صلی الله علیه و آله و سلم مسیر عملا طی کده. من لطفاً که یک میان برنامه کوتاه یکی از رفیقم میان شش داده یک قصیده، من لطفاً شما اشیا گوش بکشید و بعد از اشیا ان شاء الله همه بحثا من ادامه ادون که ما چطور تون فدی وحدت و فدی اتحاد ما دو مرتبه
اشیا بیارن و در یک مسیر صحیح و درست حرکت بکنن که فدا از ایک مصیبت ها و ایک مشکلات نجات بده. یک میان برنامه بگندید و یک قصیده بسیار زیبا گوش بکنید و بعد از اشیا انشالله من بحثا گوش شما ادامه ادم. خدا کدی تهار بیت دریگ هستیه جستیان یک شبی دان زرد درگتا ببیت هلاس یک دمی تهار سرزمین مبیت مردمی چکوری ترانگان کدی سفر کنی چه صاحباتنا چه شهر مردگان ادا نهنتی آگهی که چمی می مکن اندوهانی بگچه ها ادا اشانت شیر مرد که مردی و هزانگش شپه دل تها گوچین چوکین گرنچیا که بستگو گناه کتگ مواب قسمت تها و کشتگو گناه کتگ در چم چشمهان دوبر گمیری ملگاوتی گبار پر کنن کشه نگندگه برمشی خاطرا که در کپند چچورهی اواب درگتی که وقتگند یکشکیا پوا جهانی خاطرا یہ ظاہری کے مہترن وطا گشن بلا میر اشانی حجم ساہگے اشانی حجم ساہگا سچیت جہان میرے روش بلے کجنت حیال شپانی باطنے تا شپانی باطنا تهار چیدگی تلک ورانی بید و تی حیال دم کیا منی برادو گهارو ایک رنج و ایک درد و ایک غم در میان ما بلوچون مروچی روچا که وجودی هستن گیشتر از ایک درد و رنج و غمی که عربا در دوران جاهلیت هسته هم نی. بله علاج چین، دوا چین، دارو چین. علاج هما علاجی که رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم با وحدت و اتحاد وتی امتا یا بشریتا آشی پیش گفت. در میان ای قوم جاهلی، در میان ای قوم که به جان هم کبتگدند، رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم یک یتیم در آجاما رشدی کو و الله سبحانه و تعالی مکلفی که محمد مصطفی صلی الله علیه و آله و سلم کتاب یک دعوت اتوانه این ملتا جمع بکنه، این ملتا یکی بکنه و هم دعوت چه؟ دعوت توحید، دعوت به عبادت الله سبحانه و تعالی. قولوا لا اله الا الله تفلحوا. ای ملتی که مروج فدا کشگت، ای ملتی که مروچی رو چا درج کن عبادت مکنگد، ای ملتی که مروچی رو چا قبران عبادت مکنگد، ای ملتی که مروچی رو چا فدی نظر و نیازم به زیارت و درج کو پیر و هر کسی که از دنیا شده برگد. ای ملتی که به خاطر یک چیز کم ارزش وتی همزبانا کشگه بهایی کنگه. ای ملتی که به خاطر مال دنیا، به خاطر هوا و هوس دنیا
به خاطر شو که چند روز گشته زندگ ببی فدی وجدان فدی زمیرا بها کنگه، فدی برادم بها کنگه، فدی راجا بها کنگه. شما را هیچ چیز اصلاح نکند مگر ایش که شما بزونت و درک بکنید که بچه خلق بیدگید که شما را خلق کده و هدف از ای خلقت ها چین. شما باید ایشی ها بزونید. شما را یک شعاری اتون جمع بکن در ای هوا و هوس، در ای فساد، در ای منکرات، هم ایشن که بگشت هیچ معبود بر حق نیست مگر الله سبحانه و تعالی. فرسول الله صلی الله علیه و آله و اصحابه و سلم 3 سال کامل در مکه مکرمه در بین ای اقوام و ای ملتی که فدی جنکش زنده به گوره کدادند، ای ملتی که 300 خورده بتش عبادت کدادند، ای ملتی که شرابش وارد زناش کده. رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم چه دعوتی شروع کو؟ دعوت به توحید، دعوت به ای مردم بگشت هیچ معبود بر حق بجز الله سبحانه و تعالی نیستین. شما رستگار بید، شما متحد بید، شما دل یکی بید، شما همدیگه را نکشید، شما را وقت اترسید از الله سبحانه و تعالی. اگر شما الله سبحانه و تعالی همه طوری که امری کده عبادت بکنید، اگر الله سبحانه و تعالی در شما دلون جا بگیب و الله سبحانه و تعالی احکام شما در فدی زندگی و عملی بکنید، این کشکا درو مرگ بند، این فساد و فحشا و منکرات درو مرگ بند و شما ملت قویه بید و شما ملت عزیزیه بید و شما ملتیه بید که اتون دنیا فتح بکنید. آیا هنچوش نبی؟ من از شما منی برادرگوهاران جسته کنم، آیا واقعا هنچوش نبید؟ هنچوش بید. بچارت که عرب دوران جاهلیت قبل از اسلام چه و بعد از اشیا که اسلام دخل بید چه ملت از ملت دوران جاهلیت شهر بید و این ملت تونتی فدی رسالتا به اقصا نقاط عالم هستی برسانید و اقوام دیگه و ملت های دیگه این دعوتا قبول بکنن. چرا؟ چون دعوت فطرت، دعوت حق. من اگر عقیدم به الله سبحانه و تعالی مبید، ترس از الله سبحانه و تعالی مبید، من اگر معتقد مبون که یک ذات من خلق کده و یک روچی از من حساب کتاب پسگیب، اگر من این اعتقاد مبید، قطعا من در این عالم هستی و در این دنیا تا وقتی که زندگی هر ظلمی که دلم بلوتید انجام دم. آشی که قویه، ورنای، زوریه، مالا مسکین و فقیره آورد. آشه که مسکین و فقیر و زوری آن رسید، ذلیل و خوار فدی لوگو آن دید و فدی امید از دست داد. به خاطر همیشه هر کس برای ایا که وطا برز بکشید شروع کند به زورگوییش، شروع کند به کشکا، شروع کند به فدی براده هونه حلال کنگا. بچه چون اعتقاد نی، عقیده صحیح نین، عقیده درست نین. مقایسه بکنید انسانی که از الله سبحانه و تعالی اترسید، انسانی که اترسیدید که یک روچ ای حساب و کتاب و منی خالق از منگیب، آیا ای انسان بفت جرأت داد که وتی برادا بخاطر یک اشتری بکشید؟ وتی برادا بخاطر شو که یک چاپک یک دیگر گوشه پاده جده و از دیگر قبیله یا بیده بیایت و جنگ و کشکا و جناب کش و چکا بکش و مردم بکش و راجا بکش و هیچ حد و حدودی هم بفت قال مبید؟ انسان مؤمن و معتقد هیچ وقت همچنین کاری نکرد. به نظرم شخصی من اگر مروچی روچا یکی از ما بفت جرأت دادن که یک مسکینی حقا بورن، باید فدی عقیده بچارن،
باید اشیا بچارن که منه که ای کار کده آیا از الله سبحانه و تعالی ترسو هستن یا نه. اگر مروچی روچا والعیاذ بالله در یک قوم یا زنا منتشر بید، ما باید فدی عقیده بچاره، باید فدا بچارن که چه عامل باعث بیده که مردم به محابا به ناموسی بکنن. عامل چه؟ عامل ایش این که ما فدی اعتقاد به الله سبحانه و تعالی از دست داده. و رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم شروعی کو از اشیا که ای عقیده و ای اعتقاد به پوچی به هیچی از بین بارد و اعتقاد صحیحه، فطرت صحیحه به فدی قوما و به فدی راجا و به بشریت اعتقاد بیارید و اعتقاد از جانب الله سبحانه و تعالی که و اعتقاد به توحید. چه به طور مختصر اگر ما واقعا الوتن که ملت موحده ببین، ملت متحده ببین، ملت ببین که به داد و فریاد هم برسن، اولین و اساسی ترین چیزی که باید در فدی زندگی عملی بکنن و فدا یاد بدن و در قلب فد جای بدن مسئله توحیده. مسئله ایشین که ما فدی الله همه طور که در قرآن کریم ذکر بیده و رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم امر کرده و همه شکل ما عبادت بکنیم. ما اگر فدی الله صحیح عبادت کو، ما اگر همه راهیا شدن که رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم به اصلاح بشریت شد و ای بشریت متحد کو، آن موقع ابراد کشی در میان ما محو بید، هنچوش که در میان عرب جاهلیت ای چیز دیر بید. چه چیز باعث بید که عربی که فدی جنکش زنده به گوره کردن بعد تبدیل بند به عرب هایی که دنیا فتح بکنن؟ چه چیز؟ دعوت به توحید، دعوت به عبادت الله سبحانه و تعالی، تصحیح عقیده. عقیده غلط رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم از میان ای امت دیر کو و عقیده صحیحی در قلب ایشون جای داد و عقیده صحیح عبادت الله سبحانه و تعالی به همه شکل و شیوهی که در قرآن و در سنت صحیح رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم آمده. الله سبحانه و تعالی فرمایش کن هو الذی بعث فی الامیین رسولا. الله سبحانه و تعالی ذاتی که در میان ای عربون یک رسولی دیم داد، یک رسولی شش داد در میان همه عرب دوران جاهلیت که چو هم کشکوادش چوش فسادش کده، الله سبحانه و تعالی منتی ارکو و یک رسولی به ایشون دیم داد که وظیفه چه؟ رسولا منهم، از فدش این رسول از جای دیگر نیاد بلکه از خود همه ملت پا داد. پس بچارت باز پشما تردن به این اصل که تا زمانی که ما فد حرکت مکنه نباید منتظر یک معجزه یا ببین. ما فد از میان فد باید تغییر را ایجاد بکنه و هیچ کس نتون دلی به ما شما بسوچید گشتر از ما و شما فد. هیچ کس نتون به مشمع ناموسا دلی به ما شما بسوچید مگر ما شما فد در درجه اول، مگر اینکه یک انسان مسلمان و صاحب دین ببید، حالا به هر زبان و قومیتی که هسته. پس غیرت یک مرد بلوچ در لوای عقیده اینه. عقیده اگر صحیحه غیرت درست حرکت کن، اما اگر عقیده صحیحه غیرت درست حرکت نکن، ای حیا و ای شرف درست حرکت نکن. فالله سبحانه و تعالی فرمایش کن هو الذی بعث فی الامیین رسولا منهم. ذاتی که در میان عربون یک رسولی دیم داد، وظیفه چه؟ یتلو علیهم آیاته، آیات الله سبحانه و تعالی به ایشون وند و یزکیهم، و ایشون تزکیه کند از خرافه، از بدعت، از قوم پرستی، از جهل، از فساد، از فحشا. قلبش مملو کند از عقیده صحیح، از الله پرستی درست. و یعلمهم الکتاب والحکمه و ان كانوا من قبل لفی ضلال مبین. الله سبحانه و تعالی منو ترای گو رنگ و پوست های مختلف خلق کو. من از یک قوم یابیدم، شما از یک قوم دیگر یابیده، من از یک رنگ یابیدم، شما از یک رنگ دیگر یابیده. بچه‌ها به خاطر که ما با هم افتخار کنیم، من مثلا
بلوچون آن نافای آن نزون فلانی آن علیه آن بلیه. نه، الله سبحانه و تعالی ما را رنگ و پوست های متفاوت خلق کن، نه به خاطر اشیا که به همدیگه فخر بورزن که من حتی گهترون تا باید منی نوکر ببه تا باید منی چاکر ببه، نه، بلکه الله سبحانه و تعالی الله جل جلاله ما را رنگ ها و پوست های مختلف خلق کن که همدیگه را پجا بیاره، همدیگه را بزونه، نه اینکه همدیگه را بکشن که منی قوم است یا مسترن بچا مثلا منی چوکه چاپک جده، منی قوم استی قوما مستر تو تکه، نه، به خاطر اشیا نه. الله سبحانه و تعالی فرمایش کند که ان اکرمکم عند الله اتقاکم. در نزد من الله سبحانه و تعالی رنگ و پوست و نژاد و قومیت مهم نه، بلکه در نزد من الله سبحانه و تعالی شما تقوا و شما خداپرستی مهمه. بچا چون هر چقدر ما تقوا بیشتر بید به همه اندازه ما اصلاح هم بیشتر بید، به همه اندازه ما برادی هم بیشتر بید، به همه اندازه ما دوستی و محبت بیشتر بید، به همه اندازه ما ایثار و ما گذشت بیشتر بید. شما بچارت در دوران جاهلیت که به خاطر یک اشتر یا مردم همدیگرش کشته، بعد از اسلام صحابه رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم همه قوم و همه ملت تبدیل بدن به یک ملتی که به یک قومی که به جایی که همدیگر را بکشن ایثار بکنن در حق هم، گذشت بکنن در حق هم. اگر مروچی روچاتی لوگا ورق نیستیم من فدی لوگا ورقا کارم بتهدون. همه قومی که همدیگرش کشته بعد از اسلام بچاره چطور همدیگرش دوست داشت، در بین همدیگه چطور رحیم بیدن، چطور به قول عرف هوای همدیگرش هسته. چه وجدان بیدار، وجدان صحیح ما حاصل نکنن بلوچ های عزیز، مگر به اشیا که ما اولین مسئله فدیا صحیح بکنه، اهم مسئله توحید. و در باره توحید و عقیده ان شاء الله در ماه مبارک رمضان من برنامه مفصل ایره کنم که فدی بلوچون فدی راجو ما بر اساس قرآن و بر اساس سنت صحیح رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم بگشن که مسیر صحیح توحید چین، معنای توحید چین، معنای عقیده صحیح چین. اما در انشفیه این برنامه به طور مختصر من لوتید که شما را به تاریخ عرب جاهلیت ببرون، به تاریخ دوران قبل از اسلام ببرون و شما را بگشن که آن ملت چه ملتیه و بعد از اشیا که اسلام داخل بید چطور این ملت ترد و یک امتی بید و این امت تونت دنیا فتح بکن و دنیا ایشونی رسالت قبول بکن، بزیرید، بپسندید و علم و فرهنگ و دانش و خیر و برکت در هر جا که این اسلام وارد بی رشد بکن. اکتفا کنون برنامه تا به همه و سپاسگزارم از تمامی عزیزانی که از صفحه فیسبوک شخصی انشفیه برنامهش جاره و خواهش و تمنا و ایشن که بپردازید به فدی عقیده. اگر الوتن که ما یکی ببین، اگر الوتن که ما متحد ببین، اگر الوتن که ما به داد هم به فریاد هم برسه، باید اول از کلو فدی عقیده صحیح بکنه و از فد شروع بکنه، از فدی راجا شروع کنه و از فدی قوما شروع بکنه و بر بگردن بترن به قرآن و سنت صحیح رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم و به همه دو مصدر وحی زندگی بکنن، همچوش که عربون بعد از اسلام به همه دو مصدر وحی زندگیش کو و تونتش که خیر و برکت رو در این دنیا منتشر بکنن، پیام صلح و دوستی ها در این عالم هستید چنان رواج بکنن که تا مروچی روچا غیر مسلمان بیاند و مسلمان ببن، غیر مسلمان بیاند و فدی عقیده صحیح بکنن، درست بکنن و به سمت فطرت، به سمت حقیقت ای هستی فدا آماده بکنن تو به همه نیت الله پرستی فدا به آخرت، به جهان و به دنیای همیشگی آماده بکنن. از الله سبحانه و تعالی الوتون که این شفیه برنامه
مورد پسند شما ببید. اگر نظر و پیشنهادی هستین اتونید زنگ بزنید، تماس بگیرید، فلی پیام گو واتساپ راه بدید یا در صفحه فیسبوک شخصی من ایر بکنید. تمامی شما برادرگاه ها رو به الله سبحانه و تعالی سپارم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.